بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و الصلاة و السلام علی سید الانبیاء والمرسلین محمد و علی آله و صحبه اجمعین. اما بعد، بینندگان بسیار عزیز و گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. امروز در رابطه با ما و جهان هستی صحبت میکنیم که در واقع جهان هستی یکی از دلایل وجود الله متعال هست و وقتی که ما به وجود الله متعال پی بردیم به عنوان خالق و آفریننده، ازش پیروی میکنیم و وقتی که پیروی کردیم به سعادت میرسیم در دنیا و در آخرت. و کسانی که از الله متعال و قوانین الله متعال پیروی نکنند، باور نداشته باشند، خدا ناباور باشند، سعادت رو نه در دنیا میبینند و نه در آخرت. شاید در دنیا یک سعادت ظاهری داشته باشند، مال و سرمایه و کر و فری داشته باشند، اما شما میبینید که بیشترین خودکشی ها، بیشترین در واقع بیمارهای روانی در میان انسانهایی هستند که به دین و خدا و آخرت باوری ندارند و این مقولات در میان مؤمنان به ندرت دیده، مسلمانان به ندرت دیده می شود. البته مسلمانان اونجا هم که می بینن این باورها و این اعتقادات در درونشون تضعیف میشه و این اتفاقات می افتد. کمونیست ها، مارکسیست ها، غیر مسلمانان، مادیگرایان، خدا ناباوران، هر چی اسمشون بگذاریم، تلاش میکنند که وقتی ما میگیم جهان هستی دلیل بر وجود الله متعال هست، تلاش میکنند یک سری نظریاتی مطرح بکنند و بگن نه، مثلا این جهان هستی به صورت تصادفی آفریده شده. تصادفی یعنی اونقدر این جهان به هم ریخته و به هم خورده و بالا پایین شده که این تو به این شکل درست شده. این کوه‌ها، این جنگل‌ها، این ستارگان، این منظومه شمسی، حرکت ماه و ستارگان و خورشید و زمین و همه اینها میگن تصادفی. تصادفی همینطوری برای خودشون میچرخن، چرخیدن تا اینطوری شده. مثال این بدونید مانند چی هست؟ مثال این مانند این هست که ما بگیم یک کسی بگوید که یک میمون روی صفحه لپتاپ مثلا یا روی کیبورد سالها، میلیونها سال بازی کرده و چون میلیونها سال این میمون روی این کامپیوتر، با این کامپیوتر و این کیبورد و این صفحه کلید کامپیوتر بازی کرده، در نتیجهش یک کتاب ریاضی نوشته شده که پیچیده ترین قواعد و قوانین ریاضی درش حل شده. آیا یک چنین چیزی رو عقل سلیمی میپذیرد؟ نظریه تصادفی که میگویند جهان تصادفی آفریده شده، خالق و آفریننده‌ای ندارد، این مقوله رو داره املا میکنه. یا اگه ما به ما بگن، من وارد یه نفر بیاد به ما بگه که من وارد یک صحرا شدم و در این صحرای بزرگ یک شهر بسیار قشنگ و شیک دیدم، خیابون کشیش، کوچه هایش، ساختمون هایش، لوله کشی آبش، برقش، تشکیل بسیار دقیق و مهندسی شده ریخته شده بود. ولی اگر ازش بپرسیم بگیم کی این شهر رو درست کرده به این زیبایی و به این قشنگی، با این همه رعایت این همه موازین، بگیم خود به خود درست شده. آیا عقل سلیمی چنین نظریه‌ای رو میپذیرد؟ بگه سالها بادها در اینجا وزیدن، بارون باریده، باد وزیده، زلزله شده، بالا پایین شده و باعث شده که این شهر زیبا درست بشه. چه کسی، کدوم انسان عاقل چنین نظریه‌ای رو میپذیرد؟ این خدا ناباوران میخوان این نظریه تصادف که میگن شاید جهان تصادفی آفریده شده باشه، میخوان این نظریه رو به خورد انسان‌ها بدن و در واقع انسان‌ها رو بی‌عقل بکنن و خدا رو ازشون دور بکنن و بعد بر انسان‌ها سوار بشن و هر چه دلشون بلایی خواسته باشن سر انسان‌ها بیارن.
اینی که الله متعال میفرماید درباره فرعون، میفرماید فاستخف قومه فاطاعوه، قومش رو بی عقل و بی خرد بار آورد و ازش اطاعت کردن، معنیش این است. اینا چرا میخواهند مقوله ایمان به الله متعال رو از ما با این چنین نظریات سخیفی مانند نظریه تصادفی بودن آفرینش به خورد ما بدن؟ برای اینکه وقتی الله رو از ما گرفتن، دستورات قرآن و سنت رو از ما گرفتن، هر چیزی میتونن به ما دیکته بکنن. امروز ببینید بشریت از نظر اخلاقی به کجا سقوط کرده که مرد با مرد ازدواج میکند، زن با زن ازدواج میکند، یک مرد یا یک زن با یک حیوان، با یک الاغ یا با یک سگ ازدواج میکند. چرا به اینجا میرسد بشریت؟ برای اینکه این خدا ناباوران و مادیگرایان باور به الله متعال را از ما گرفتن با اینطوری نظریات پوچی، با مثلا تصادف. جهان با این عظمت، با این بزرگی، با این همه پیچیدگی، با این همه شگفتی تصادفی آفریده شده، تا اینکه بشر از عقلش استفاده نکنه که این جهان با این همه پیچیدگی نیاز به خالق و آفریننده‌ای داره. در نتیجه این نظریه رو کسی نمیتونه بپذیرد. الله متعال در این زمینه میفرماید قتل الانسان ما اکفره، هلاک بشه انسان، نابود بشه انسان. چقدر کفر پیشه هست، چقدر به دنبال انکار خداست. من ای شیء خلقه، الله متعال همین انسان رو از چه چیزی آفریده؟ شما به آفرینش خودتون بیاندیشید. شما از چه آفریده شده اید؟ الله متعال میفرماید من نطفه خلقه فقدره، از نطفه انسان رو آفرید و او رو اندازهش رو مشخص کرد. ثم السبیل یسره، سپس راه رو برایش آسان کرد و نشون داد. راه اسلام، راه دین، راه فطرت رو بهش نشون داد. ثم اماته فاقبره، بعد انسان رو میمیراند و به قبر میرود انسان. ثم اذا شاء انشره، سپس اون وقتی که خدا بخواهد انسان رو حشر میکند. کلا لما یقض ما امره فلینظر الانسان الی طعامه، به غذاتون نگاه بکنید. انا سببنا الماء سبا، چگونه آب رو برایتون آفریدیم، از آسمان فرو میآوریم. ثم شققنا الارض شقا، چگونه زمین رو میشکافیم. فانبتنا فیها حبا، در زمین دانه ها رو رویاندیم. و عنبا و قضبا و زیتونا و نخلا، آب یکسان، یک آب بر یک زمین میبارد، میوه های مختلف، انگور و زیتون و نخل و میوه های مختلف رویانده می شود. اینها دلیل بر وجود الله متعال هستند، دلیل بر قدرت الله متعال هستند. ولی این انسان در برابر این استدلال ها می ایستد، نظریه پوچ تصادف رو مطرح می کند که هیچ عقل سلیمی نمی تواند قبول بکند. همون طوری که هیچ عقل سلیمی نمی تواند قبول بکند که فلان شهر زیبا، ساختمان زیبا، کتاب خوب به صورت تصادفی این کتاب نوشته شده، این ساختمان درست شده، همینطور هیچ عقل سالمی نمیتواند قبول بکند که جهان هستی با این عظمت، انسان با این همه پیچیدگی و شگفتی، اینها به صورت تصادفی آفریده شدند. اما حقا که اونجایی که قرآن میگوید انه کان ظلوما جهولا، انسان ظلوم و جهول، بسیار ظلم کننده و بسیار جاهل هست، اشاره به این انسان ها دارد. کنهایی که اینگونه از عقل و فطرت پیاده میشن و بر این باور سخیف میرسند که جهان هستی تصادفی آفریده شده، در واقع به دنبال این هستند که بشریت رو ظالم هستند، جاهل هستند و به دنبال این هستند که بشریت رو به ظلم و جهالت سوق بدن. پس تصادف نمیتواند، اگر انسان اندکی فکر بکند، نمیتواند در واقع آفریننده و خالق این جهان هستی باشد. نظریه دومی که در واقع مطرح میکنند، میگویند که جهان هستی خودش طبیعت آفریننده هست. چگونه میشود طبیعت آفریننده باشد؟ طبیعتی که مرده هست، طبیعتی که احساس ندارد، طبیعتی که نیاز دارد که کسی او رو حرکت بدهد.
این هم نمیتواند نظر درستی باشد. عرض کردم در مثالهای گذشته، شما فرض کنید شهر زیبایی رو میبینید، میگید آقا آفریننده این شهر زیبا خود طبیعت هست. طبیعت یعنی چی؟ یعنی مثلا زلزله شده، رودخانه اومده، سیل اومده، بارون باریده، باد وزیده، یک شهر زیبا درست شده. میشود؟ ممکن هست این نظریه‌ای برای یک انسان عاقل مورد قبول یک انسان عاقل قرار بگیرد و برای یک انسان عاقل رواج پیدا بکند؟ هرگز. پس طبیعت هم نمیتونه خالق و آفریننده باشد. و نظریه سومی که در واقع مطرح میکنند که خود به خودش رو ایجاد کرده باشد. مگر میشود یک چیز، یک شی خودش رو بیافریند؟ در نتیجه این هم در واقع ممکن نیست. خودش نمیتواند خودش را بیافریند. حالا بعضی استدلال کردند که خب قوانینی در طبیعت جاری است، نظام علی هست، نظام معلولی هست، یک چیز علت چیز دیگری است و این نکته رو مطرح میکنند برای اینکه بگن پس این قوانین، خب این قوانین رو کی درست کرده؟ همینی که فلان چیز علت فلان ایجاد فلان چیز میشه، مثلا هیدروژن و اکسیژن با هم مخلوط بشن آب درست میشه، این قانون ثابت رو در ذات اینها کی گذاشته؟ چرا یک دفعه وقتی که اکسیژن و هیدروژن با هم قاطی میشن بنزین درست نمیشه مثلا؟ در نتیجه اینا همه دلیل بر این هستند که وجود الله متعال هست که این طبیعت رو آفریده و جریان آخری که مطرح می شود مسئله دور و تسلسل هست. اگر ما به هر حال این جریان خلقت باید یک جا متوقف بشود، برود و بگیم دیگه بله این خالق کل هست و بعد از این دیگه خالقی وجود ندارد و این همون چیزی است که دانشمندان ازش تسلسل یاد میکنن. یعنی در تسلسل همینطوری جلو میره، این اون آفریده، اون آفریده، اون آفریده تا اینکه به یک جایی نمیرسد نهایتاً. و این باطل هست، از نظر فلسفی، از نظر منطقی، از نظر عقلی باطل هست که ما میگیم این به پروردگار میرسد و جریان دور هم همینطوری هست، این هم باطل هست. پس این دور به این معنی است که مثلا ما میگیم مرغ از تخم مرغ، تخم مرغ از مرغ، تا سرانجام به هیچ جا هم نمیرسیم. نه، نهایتاً خالق و آفریننده الله متعال هست که الله متعال آفریده. و این کسانی که الله متعال رو انکار میکنن امروزه که از اونها به عنوان مارکسیست و کمونیست یاد می شود و خیلی از مادیگرایانی که امروز خدا ناباور هستند و خدا رو قبول ندارن در واقع جدید نیستند. در زمان نبی اکرم صلی الله علیه و آله و سلم و افرادی بودند که همین دیدگاه رو داشتند که از اونها به عنوان دهریون یعنی طبیعتگراها یاد می شود. البته این که میگن ما طبیعتگرا هستیم دروغ میگند. کسی که طبیعتگرا باشد طبیعت انسان رو به الله متعال میرساند، طبیعت انسان رو به خالق و آفریننده قوی و علیم و توانا میرساند که در واقع انسان باید ازش اطاعت و پیروی بکنه. اما اینها اسمهای دروغینی برای خودشون انتخاب میکنن. فیلسوف در حالی که فلسفه انسان رو به دین میرسونه، به خدا میرسونه. منطقیون، اهل منطق در حالی که منطق انسان رو به خدا میرسونه. و از این اسمها طبیعتگرا در حالی که طبیعت انسان رو به خدا میرسونه. این اسمهای دروغین رو برای خودشون انتخاب میکنن تا اینکه مردم رو فریب بدن. خواستم این نکته رو بگم که در زمان رسول اکرم صلی الله علیه و سلم هم اینها وجود داشتند و میگفتند و قالوا ما هی الا حیاتنا الدنیا نموت و نحیا و ما یهلکنا الا الدهر. میگن این اون چی که وجود داره همین زندگی دنیا هست، ما در همین دنیا میمیریم و زنده میشیم، چیزی دیگه وجود نداره. و ما یهلکنا الا الدهر، این مرگ هم و اینی که ما رو هلاک میکنه هم طبیعت ما رو میکشه. یعنی خدا رو قبول نداشتن، یعنی آخرت رو قبول نداشتن. قرآن میگه و ما لهم بذلک من علم، اینها در این زمینه هیچ علمی ندارن، هیچ شناختی ندارن، استدلالی هم ندارن، بلکه تمام آیات و نشانه های جهان هستی و خلقت و آفرینش با این همه عظمت همه دلیل بر این هستند که طبیعت نمیتونه این کار رو انجام بده. باید یک ذات توانا و آگاه و علیم و قدیر بتونه این کارها رو انجام بده، در حالی که اینها در برابر این میستند. ان هم الا یظنون، الله متعال میگه اینها فقط گمان میکنن، تخمین میزنن، فکر باطل میکنن که زندگی همین زندگی دنیاست و خدا ناباور هستند و الله متعال رو قبول نمیکنند. در حالی که انسان اگر
به فطرتش مراجعه بکنه، فطرتی که سلیم و پاک باشه، توسط انسانها و شیاطین و هوا و هوس دستکاری نشده باشد، این فطرت انسان رو به الله متعال میرساند. انسان اگر به عقلی که سالم باشد، درست باشد، عقلی که تحت تأثیر هوا و هوس و خواهشات نفسانی نباشد، حساب 2 تا 4 تا بکند، به آفرینش آسمان ها و زمین و آنچه که وجود دارد فکر بکند، به آفرینش خودش، پیچیدگی هایی که در درون خودش وجود دارد، آیات آفاق و انفس فکر بکند، این انسان رو به الله متعال میرساند. و بعد از اون هم الله متعال به اینقدر هم اکتفا نکرده که ما صحبت خواهیم کرد، بلکه در کنار این، چون الله متعال آگاه بوده از انسان و پیچیدگی هایی که دارد و اینی که انسان چه بسا شکار شیاطین جن بشود، چه بسا شکار شیاطین انس بشود، چه بسا شکار هوا و هوس و خواهشات نفسانی خودش بشود، کتاب‌های آسمانی و پیامبران فرستاده، معجزات فرستاده و قرآن کریم رو به عنوان آخرین معجزه و مهمترین معجزه در میان ما فرستاده، مبنی بر این که شما از عقلتون استفاده بکنید. این قرآنی که شما علما و مفسرین در رابطه با حروف مقطعاتی که در اول بعضی از سوره ها وارد شده، مثل الف لام میم و یا مثل الف لام را و سایر، میگن ببینید خدا خواسته به ما اینه بگه که نگاه بکنید، این آیات قرآن کریم و این کتاب از همین حروف درست شدن، از همین الف لام میم، از الف لام را، از قاف صاد، کاف ها یا انصاد، از همین حروف درست شدن. ولی قرآن کریم 1400 سال پیش به چالش طلبیده، گفته یک آیه مانند قرآن کریم بیارید، در فصاحت، در بلاغت، در مفاهیم، در معانی، در پیشینگویی ها و غیبگویی‌هایش مثل قرآن کریم باشد. میتونید؟ هرگز نمیتونید. یک سوره بیارید، 10 سوره بیارید، کتابی مانند قرآن بیارید، 1400 سال پیش به چالش طلبیده و به عنوان بزرگترین معجزه یعنی این که عقل انسان عاجز است از این که بیارد. ولی با وجود این متاسفانه خیلی از انسانهای جاهل و نادان در برابر فطرت، در برابر عقل سلیم و در برابر معجزات انبیا میستند و مخالفت میکنند و باعث شقاوت و بدبختی خودشون و بدبختی خلق زیادی از بشریت میشن، همونطوری که ما در دنیای امروز میبینیم. امیدوارم الله متعال به ما توفیق بده که از فطرت خودمون، از عقل خودمون و معجزات، به ویژه معجزه قرآن کریم استفاده بکنیم و راه سعادت رو پیدا بکنیم. از اینی که ما رو در این جلسه همراهی کردید از شما تشکر میکنم. تا جلسه دیگر و وقت دیگر، خدا یار و نگهدار.